سلام دوستان، خوش آمدید به کانال دانش. امروز می‌خواهیم داستان یکی از اسرارآمیزترین و عاشقانه ترین شخصیت‌های تاریخ ایران را برایتان روایت کنیم. داستان جیران، دختری که دل ناصرالدین شاه را ربود و تأثیری بزرگ بر تاریخ ایران گذاشت. قبل از شروع، اگر تازه با کانال ما آشنا شدید، حتما دکمه دنبال کردن را بزنید تا هیچ داستان تاریخی جذابی را از دست ندهید. حالا با ما همراه باشید. در یکی از روزهای گرم تابستان سال 1850 ناصرالدین شاه جوان برای شکار به اطراف تجریش رفت. هوا گرم و آفتابی بود و نسیم سبک کوهستانی برگ‌های درختان توت را به آرامی تکان می‌داد. شاه سوار بر اسب سفیدش با تیر و کمان آماده شکار بلدرچین بود. اما اتفاقی رخ داد که هیچ کس در آن روز تصورش را هم نمی کرد. بالای درخت توتی دختری دهاتی با لباس ساده و چشمانی درشت نشسته و مشغول خوردن توت بود. نور خورشید روی صورت معصوم او میتابید و نگاه بی‌پروا و شجاعانش شاه جوان را از پا انداخت. ناصرالدین شاه با لبخند و کمی تعجب گفت: دختر، زن من میشی؟ دختر را پیدا کند. او دستور داد خواجه ها نام و نشان دختر را بیابند. پس از کمی جستجو مشخص شد دختر خدیجه، دختر باغبان و نجاری از تجریش است. شاه به خاطر چشمان آهوگونه او نامش را جیران گذاشت. از آن روز به بعد زندگی ساده دختر دگرگون شد و مسیر تاریخ ایران هم تغییر کرد. دنیایی کاملا متفاوت با زندگی ساده‌اش. لباسهایش تغییر کرد و زنان دربار با حسادت و کنجکاوی به او نگاه می‌کردند. اما جیران برخلاف دیگر زنان جسور و باهوش بود. اسب سواری می‌کرد، لباس مردانه می‌پوشید و حتی شاه برایش کلاس سواد برگزار می‌کرد. در روزهای اولیه ورود به حرمسرا بسیاری از زنان دربار او را تهدیدی می‌دیدند. اما جیران با آرامش و هوش خود توانست جایگاه خود را تثبیت کند. او نه تنها دل شاه را برد، بلکه نفوذ خود را در دربار نیز نشان داد. چند سال بعد شاه به او اعتماد کامل پیدا کرد و فرزندش را ولیعهد کرد. برای فرزند شجره‌نامه‌ای ساخت که او را به سلسله‌های قدیمی مانند ساسانیان و ایلخانان وصل می‌کرد. جیران با زیرکی و هوش خود نفوذ و قدرت بیشتری پیدا کرد، اما حسادت زنان حرمسرا هر روز افزایش می‌یافت. با وجود تمام موفقیت‌ها و نفوذی که جیران داشت، سرنوشت بیرحم بود. فرزندش درگذشت و غم سنگینی بر دلش نشست. پس از مدتی او به بیماری سل مبتلا شد و هر روز ضعیف‌تر می‌شد. شاه که همیشه عاشقانه او را دوست داشت، شبها با عکس جیران سخن می‌گفت و از دست دادن او را تحمل می‌کرد. در سال 1860 جیران در سن 28 سالگی چشم از جهان فرو بست. او را در آرامگاه شاه عبدالعظیم دفن کردند، جایی که بعدها خود شاه نیز همانجا آرام گرفت. روایت جیران نه تنها یک داستان عاشقانه است، بلکه داستان زنی ایران راه یافت. او با شجاعت، هوش و بیباکی خود توانست مسیر تاریخ را تا حدی تغییر دهد و نام خود را در صفحات تاریخ ماندگار کند. جیران تا امروز الهام بخش بسیاری از داستان‌ها و اگر از شنیدن این داستان تاریخی لذت بردید و مشتاقید درباره شخصیت‌های دیگر تاریخ ایران بیشتر بدونید، حتما کانال دانش رو دنبال کنید و نظرات و پیشنهادات خود رو برای ما ارسال کنید. با حمایت شما میتونیم داستان‌های جذاب و آموزنده بیشتری براتون آماده کنیم.